منازعت امیران عرب با مصطفی علیه السلام که ملک را مقاسمت کن با ما تا نزاعی نباشد و جواب فرمودن مصطفی علیه السلام که من مأمورم در این امارت و بحث ایشان از طرفین. آن امیران عرب گرد آمدند نزد پیغامبر منازع می شدند که تو میری هر یک از ما هم امیر، بخش کن این ملک و بخش خود بگیر، هر یکی در بخش خود انصاف جو، تو ز بخش ما دو دست خود بشو. گفت میری مر مرا حق داده است، سروری و امر مطلق داده است، که این قرآن احمد است و دور او، هین بگیرید امر او را اتقو. قوم گفتندش که ما همزان قضا، حاکمیم و داد امیریمان خدا. گفت لیکن مر مرا حق ملک داد، مر شما را آریه از بهر زاد. میری من تا قیامت باقی است، میری آریتی خواهد شکست. قوم گفتند ای امیر افزون مگو، چیست حجت بر فزون جویی تو؟ در زمان ابری بر آمد زمر مر، سیل آمد گشت آن اطراف پر. رو به شهر آورد سیل بس مهیب، اهل شهر افغان کنان جمله رعیب. گفت پیغامبر که وقت امتحان، آمد اکنون تا گمارت گردد عیان. هر امیری نیزه خود در فکند، تا شود در امتحان آن سیل بند. پس قضیب انداخت در وی مصطفی، آن قضیب معجز فرمان روا. نیزه ها را همچو خاشاکی رو بود، آب تیز سیل پرجوش انود. نیزه ها گم گشت جمله وان قضیب، بر سر آب ایستاده چون رقیب. ز اهتمام آن قضیب آن سیل زفت، رو بگردانید و آن سیلاب رفت. چون بدیدند از ویان امر عظیم، پس مقر گشتند آن میران زبیم. جز سه کس که حقد ایشان چیره بود، ساهرش گفتند و کاهی از جهود. ملک بربسته چنان باشد ضعیف، ملک بررسته چنین باشد شریف. نیزه ها را گر ندیدی با قضیب، نامشان بین نام او بین این نجیب. نامشان را سیل تیز مرگ برد، نام او و دولت تیزش نمرد. پنج نوبت می زنندش بر دوام، همچنین هر روز تا روز قیام. گر تو را عقل است کردم لطفها، ورخری آوردم خر را عصا. آنچنان زین آخرت بیرون کنم، که از عصا گوش و سرت پرخون کنم. اندرین آخر خران و مردمان، می نیابند از جفای تو امان. نک عصا آوردم بهر ادب، هر خری را کو نباشد مستحب. اژدهایی می شود در قهر تو، که اژدهایی گشته ای در فعل و خو. اژدهای کوهی تو بی امان، لیک بنگر اژدهای آسمان. این عصا از دوزخ آمد چاشنی، که حلا بگریز اندر روشنی. ورنه درمانی تو در دندان من، مخلصت نبود ز در بندان من. این عصایی بود این دم اژدهاست، تا
تا نگویی دوزخ یزدان کجاست؟